سلام و درود به حاشیه نیوزی های عزیز و دوستداران مطالب نظامی ایران و جهان. به نظامی کردی رسانه فارسی زبان یوتیوب خوش اومدید. امروز هم با یه نظامی دیگه در خدمتتون رسیدیم و می‌خوایم به درون آشیانه های جنگنده های ایران بریم و ببینیم که نیروی هوایی ایران چه جنگنده هایی رو در اختیار داره و چه پرنده هایی از آسمان ایران قرار محافظت بکنن. ایران قبل از انقلاب خریدهای زیادی از جنگنده های آمریکایی داشته و موفق به بومی سازی و اوورهال اون جنگنده ها شده و اونها هنوز در ایران به انجام خدمت می‌پردازن. از طرفی بعد از انقلاب جنگنده های زیادی رو از روسیه خرید که جدیدترین اونها که قرار وارد نیروی هوایی بشه جنگنده سوخوسی هستش و اینطوریه که نیروی هوایی ایران دارای متنوع‌ترین جنگنده های قدرتمند از روسیه و آمریکا هستش. با ما همراه باشید تا تک تک این جنگنده های قدرتمند رو بررسی بکنیم و اگه تا حالا به کانال حاشیه نیوز نیومده بودید سریعا کلید سابسکرایب رو بزنید تا همیشه با هم همراه باشیم. جنگنده سوخوسی SM. این جنگنده که قرارداد خرید اون با روسیه به تازگی ها بسته شده جدیدترین جنگنده خواهد بود که نیروی هوایی ایران به خودش خواهد دید. جنگنده های سوخوسی SM در راستای رفع نیازهای نیروی هوایی روسیه طراحی شده بودند. این مدل از سوخو توسط شرکت ایرکوت، یه شرکت روسی ساخته شده. این جنگنده تقریبا طولی برابر با 22 متر داره و مساحت بالهاش هم 62 متر مربعه. اولین نمونه های ساخته شده از جنگنده های سوخوسی SM در سال 2012 در اختیار وزارت دفاع روسیه قرار گرفته و پرواز آزمایشی خودش رو انجام داده. جنگنده سوخوسی SM میتونه توی نبردهای هوا به هوا، هوا به سطح و هوا به دریا شرکت بکنه. این جنگنده همچنین میتونه نبردهای ضد الکترونیکی رو هم انجام بده. بدنه این جنگنده از تیتانیوم و آلومینیوم تقویت شده ساخته شده. جنگنده سوخوسی SM قادر به حمل تسلیحات پیشرفته تا حد اکثر وزن 8 تن هستش. سوخوسی SM میتونه به تیربار، انواع بمب، موشک‌های هوا به هوا و همچنین موشک‌های فراسوت ضد ناو و همچنین حملات زمینی مجهز بشه. موشک‌های فراسوتی که میشه روی این جنگنده نصب بشه اونیکس هستش که توسط شرکت روسی NPO ساخته شده. موشک‌های اونیکس دارای برد 120 تا 300 کیلومتری هستن. این جنگنده به طور خاص میتونه با حمل موشک‌های هوا به زمین برای انجام عملیات حمله زمینی انجام بدن. سوخوسی SM توانایی خلبان اتوماتیک رو در همه حالات پرواز مثل پرواز در ارتفاع کم رو داره. برد عملیاتی اون 1500 کیلومتر و دارای یک مخزن سوخت مناسب برای پرواز 3000 کیلومتر رو داره که با توجه به ویژگی سوختگیری هوایی اون میشه این عدد رو به 5200 کیلومتر هم افزایش داد. نهایت سرعت این جنگنده 2120 کیلومتر بر ساعت هستش. F-14 تامکت. F-14 تامکت هواپیمای رهگیر بال متحرک ساخت شرکت گرومن ایالات متحده آمریکا هستش که توی نیروی دریایی آمریکا و نیروی هوایی ایران فعالیت داشته. F-14 میتونه ماموریت‌های گشت هوایی، اسکورت، شناسایی، کشف، رهگیری و انهدام رو انجام بده. این هواپیما دارای طول 19.1 متر و عرض 9.54 متر در حالت بال باز، ارتفاع 4.88 متر، حداکثر سرعت 2.34 ماخ، سقف پروازی 50000 پا و برد پروازی 3200 کیلومتر هستش. رادار کنترل آتش این هواپیما توانایی کشف 24 هدف و اصابت قرار دادن حداکثر 6 هدف رو داره. وزارت دفاع و پشتیبانی نیروهای مسلح ایران از سال 1982 اقدام به ساخت قطعات یدکی و تعمیر قطعات معیوب این جنگنده در داخل ایران کردند. واحد مهندسی و اوورهال نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران تونسته کلیه کارهای مربوط به سرویس و نگهداری هواپیما از جمله تعمیرات سنگین رو به مرحله خودکفایی برسونه. ایران همین حالا توانایی تولید کل قطعات و تجهیزات این هواپیما رو هم داره. بعد از پایان جنگ ذخیره موشک‌های فونیکس F-14 به شدت کاهش پیدا کرد و ایران با کمک روسیه موشک فکور رو برای به کارگیری به جای فونیکس به روی تامکت تولید کرد. میکویان میگه 29. این جنگنده یه جنگنده تک سرنشینه که طولی برابر با 11.4 متر داره و ارتفاعش هم 4.37 متر و مساحت بالش 38 متر و وقتی که خالیه وزنش 11 تنه و وقتی که بارگیری میکنه وزنش برابر با 16.8 تن میشه و نهایت وزن برخواستش هم 21 تنه. نهایت سرعت این جنگنده 2.25 ماخ در ارتفاع کم هستش و بردی برابر با 700 کیلومتر داره و برد ترابریش به 2100 کیلومتر با یک مخزن سوخت اضافه هستش و سقف پرواز برابر با 18013 متر رو داره.
میگه 29 از دو موتور توربوفن RD33 نیرو میگیره که هر کدوم از اونها معادل 8300 کیلوگرم نیروی رانش ایجاد میکنن. بخش مهمی از توانایی میگه 29 در اجرای مانورهای هوایی مدیون این موتورهای قدرتمند اما تا حدودی پرمصرف هستن که باعث شده کمیت خیلی مهم نسبت رانش به وزن در میگه 29 توی بعضی از وزنهای رزمی فراتر از 1 بشه. همچنین نرخ اوجگیری این جنگنده هم بالا هستش که ناشی از توان اضافه ایجاد شده توسط موتور. بعد از ورود فالکروم های خریداری شده به ایران، روند عملیاتی شدن این جنگنده ها به دلیل مشکلات ایجاد شده توسط روس ها مورد رضایت ایران نبود. در واقع اگه جسارت و توان بالای متخصصان ایرانی نبود، پشتیبانی ناقص و نامطلوب روس ها تا به حال فالکروم های ایرانی رو مثل خیلی از کشورهای دیگه از رده خارج میکرد. امروزه تعمیر اساسی و بازسازی میگ 29 های ایرانی توی پایگاه یکم شکاری تهران و دوم شکاری تبریز ادامه داره، بدون اینکه عمر و کیفیت پایین قطعات خارجی و قابل استفاده نبودن قطعات دو هواپیمای میگ به جای همدیگه مانع از کار بشه. جنگنده بمب افکن سوخو 24 فنسر. این جنگنده یه جنگنده دو نفره هستش که وظیفه تهاجم در انواع آب و هوا، بمب افکن دوربرد سنگین و هواپیمای ضربتی رو انجام میده. طول این جنگنده 24 متر و اندازه بالهاش 17.6 متر و ارتفاعش از زمین هم 6.19 متر و وزنش بدون بار 22 تن هستش و وقتی که بارگیری میکنه تقریبا 40 تن میشه. این جنگنده میتونه تا ارتفاع 16500 متر پرواز بکنه و بردی برابر با 2500 کیلومتر داره و به سرعت 2.4 ماخ هم میرسه. از ویژگی های منحصر به فرد این نوع هواپیما این هستش که در صورت روشن بودن رادار دشمن و به دلیل توانایی حمله موشک های لیزری قادر هر گونه فرکانس موشکی رو شناسایی و با متمرکز شدن روی مراکز راداری و هواپیماهای دشمن به طور اتوماتیک این مراکز و هواپیماها رو به طور 100% منهدم بکنه. هواپیمای سوخو 24 توانایی از کار انداختن تمامی رادارها و موشک های دشمن رو داره و میتونه به عنوان هواپیمای پیشرو سامانه جنگ الکترونیک رو به کار بگیره و هواپیماهای دیگه به دنبال اون برای بمباران اهداف دشمن وارد عمل بشن. جنگنده بومی سازی شده F5 با نام کوثر. توی این جنگنده از موتور توربوجت بومی ایرانی با اسم اوج استفاده میشه. موتور اوج اولین موتور جت ساخت ایران هستش که بر اساس موتور توربوجت J85 که توی هواپیماهای F5 مورد استفاده هستش ساخته شده و قابلیت عمل کرده پروازی تا ارتفاع 5000 پا رو داره و قابلیت نصب به روی انواع پرنده های با وزن برخاست حد اکثر 10 تن رو دارست. همچنین توی این جنگنده از سامانه های آویونیک و کنترل آتش پیشرفته نسل 4 مثل نمایشگرهای رنگی و چند منظوره و سیستم نمایشگر هد آپ دیسپلی استفاده شده. خدمه این جنگنده دو نفر هستش و طول این جنگنده هم برابر با 14.45 متر، پهنای بال اون 8.13 متر و ارتفاعی برابر با 4.8 متر داره. مساحت بالهای اون 17.28 متر مربع هستش و وزن خالی اون 4349 کیلوگرمه. وزن بارگیری اون 7157 کیلوگرمه و بیشینه وزن برخواستی برابر با 9312 کیلوگرم داره. پیشرانه اون هم دو تا موتور توربوجت اوج ساخته شده بر اساس موتور J85 هستش. قدرت موتورهای این جنگنده 3500 پوند و قدرت موتور با پس سوزش برابر با 5000 میشه. بدین ترتیب به پایان این برنامه از هاشی نیوز رسیدیم. تا یه برنامه دیگه از این کانال، خداوندگار و نگهدارتون.